سلام دوستان عزیز، امید از جور صحتمند باشین. در هر جای دنیا که هستین لباس عافیت بر تن داشته باشین. امروز طرز تهیه نان سیر و مسکه دار به شما عزیزان نشان میدم، آموزش میدم که واقعا آماده کردنش راحت و آسان است. تا آخر برنامه همراه ما باشین. عزیزان طوری که میبینین من اینجا سیر دارم و سیر میریم داداش پخته میکنیم که تا خوب نرم و خوشمزه تر شود. یک کمک روغن الیو یا روغن زیتون برش اضافه میکنیم. سیر را میپیچانیم در آلومینیوم و داداش میمانیم به مدت 40 دقیقه به درجه حرارت 400. بسیار خوب عزیزان، 40 دقیقه از سر سیر تیر شد، پخته شد و میبینین که یک رنگ بسیار خوبی کشیده و بسیار نرم است. آشپزخانه ما بسیار عطر خوبش سیر گرفته. بسیار بویش خوبش است میاله. طوری که میبینین سیر له شده و منتظر میمانیم که کارهای دیگه ما را پیش ببریم و بعدا سیر استفاده میکنیم. شما عزیزان میتوانید که خمیر خودتان آماده کنین، اما من خمیر آماده شده را از بازار خریدم که برام آسان تر باشه. خمیر را به آرامی باز میکنین و اگر لازم باشه کمک آرد میتونین استفاده کنین که نچسبه به سطح میزتان. یک کمک آرد بر رویش میپاشیم به خاطر که نچسبه. طوری که دیدین خمیر ما را نازک کردیم و حال نوبت است که سیر ما را اضافه کنیم بر روی خمیر. اگر خوش ندارین زیاد سیر میتونین کمتر اضافه کنین. و حال نوبت است که مرچ ما را اضافه کنیم به خاطر که یک مزه بسیار خوب میکشه. یک کمک پنیر موتزارلا استفاده میکنیم. میتونین شما هر پنیری که خوش دارین امور استفاده کنیم. سرش بسته کنیم. یک کمک فشار سر خمیر میاریم تا که صحیح بسته شود و یادتان باشه که داشتان پیش از پیش درجه حرارتش گرم باشه به 375 و ایره به مدت 20 دقیقه پخته‌اش میکنیم. ورق روغنی ما را در پتنوس ما انوار میکنیم تا که آماده باشه و حال نوبت است که خمیر ما را برش کنیم. میتونین شما نازکتر هم برشش کنین یا هر رقم که میخواین. میتونین که این همونطور پختهش کنین یا که من کاری که میکنم میپیچانمش. خمیر میپیچانین یک کمک درازش میکنین، باز یک گره میزنینش به این شکل و بر روی پتنوستان میمانین و بازم می کارا میکنین. میپیچانین
میپیچانین، یک کمک درازش میکنین و یک گره میزنین. که میبینین آماده استیم که نانای ما را داخل داش بانیم. یادتان نره که داشتن به درجه حرارت 375 باید روشن باشه و نانای ما را به مدت 15 یا الی 20 دقیقه پختیش میکنیم یا تا وقتی که طلایی شوند. در این فاصله سس را آماده کنیم. مسکه را آب میکنیم یا ذوب میکنیم و موادی که میخوایم براش اضافه کنیم یک کمک مرچ سیاه است، یک کمک نمک، امرای جعفری تازه بسیار خرد ریزش کردیم و میتونید شما ریحان هم استفاده کنید. البته ریحان خرد شده هم بسیار عالی میشه ولی کمی تغییر رنگ میده. میتونید شما هر چیزی که خوش دارین نموده استفاده کنید. میگذاریم تا که یک کمک مسکه ما آب شود. شما میتونین اگر سیر زیادتر دوست دارین یک کمک سیر هم اضافه کنین، اما ما سیر نمیخوایم زیاد اضافه کنم به خاطر که در داخلش اضافه کردیم. طوری که میبینین مسکه ما آب شد. در ادامه نمک، مرچ سیاه و یک کمک جعفری را اضافه میکنیم. به مدت 1 دقیقه میمانیم که پخته شود و بعد از روی شعله باید برداریم. بسیار خوب آماده شد و منتظر میمانیم که تا نانای ما پخته شود. نانای سیردار ما آماده است. طوری که میبینین از داش خارجشان کردیم و حال نوبت هست که سس ما را که آماده کردیم بر رویشان آغشته کنیم. دوستان عزیز، طوری که دیدین آماده کردن این نان ها واقعا راحت و بسیار خوشمزه است. یک بار امتحانش کنین، مطمئن باشین که برای دوستانتان، برای فامیلتان ایرا آماده کنین، به خاطر که یک صبحانه بسیار خوب یا یک عصرانه واقعا خوشمزه جور میکنه دیگه. خدا کنه که از این لذت برده باشین. اگر خوشتان آمد لایک کنین ویدیو را، سابسکرایب یادتان نره و همچنان برین در اینستاگرامم. اگر که ایرا آماده کردین میتونین که مرا تگ کنین. من میخوایم که پیکچرهای شما را یا عکسای شما را ببینم دیگه. خدا کنه که خوشتان آمده باشه. تا هفته دیگه خدا نگهدار شما.